بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. سوالی که امروز انشاءالله تعالی برنامه رو باش آغاز خواهیم کرد سوالی است که برادری میفرمایند با پیشرفت جامعه امروزی در تکنولوژی و این وسایل آیا میشه به وسیله اینترنت و تماس‌های تصویری عقد نکاح را خوند؟ آیا این عقد نکاح صحیح است از دیدگاه شریعت یا خیر؟ ببینید، عقد نکاح خب شروطی داره، ارکانی داره که حتما در صحت آن میبایستی این شروط و این ارکان وجود داشته باشه تا بگیم که این عقد شرعی هست و مقبول هست و صحیح هست و یا اینکه غیر از این باشه. و از ارکانش مثلا میدونید که حالا شرط وجود ولی سرپرست این شرط هست و رضایت دختر و همچنین ایجاب و قبول و شاهد و اینها، دو شاهد یعنی دو شاهد عدل، اینها از جزء حالا شروط یا ارکانی هستند که معمولا عقد بدون اونها علما فرمودن که بجا نیاد و درست نباشه. حالا بر حسب به هر حال خلافای جزئی هست و شرط کلی اینه که ببینید اینها یعنی همون ایجاب و قبول، همون عرضه و پسندیدن و اینها، گفتن بله و رد کردن در یک مجلس باشه. اینطور نباشه که حالا امروز یک صحبتی شده، خواستگاری شده، بعد از یه هفته بعد بگه بله، بگیم حالا دیگه عقد بسته شده. نه خیر، خطوبت چیزی دیگری هست، یعنی قرار دادن و گفتگو کردن. این خارج از بحث همون عقد کردنه. عقد کردن این که بگیم حالا از امروز ایشون این دختر همسر شرعی این آقاست که بگیم تحلل به وجود اومده، دیگر آثار ازدواج بگیم که به هر حال معمول میشه. اون عقد ما جز صحبت موضوع ماست البته، نه اینکه بگیم حالا به مجرد خواستگاری کردن حالا امروز میگه شما میرید خواستگاری میکنید، بعد یه هفته دیگه، 2 هفته دیگه طبعا جواب میدن که بعد از استشاره و تحقیق و اینا. اما عقد بستن خارج از خواستگاری است. ما بحثمون همون موضوع عقد بستن است که دیگر آثار شرعی اون بایستی برای این عقد چیه ظاهر بشه. پس مسئله ایجاب و قبول هست که در مجلس باشه. حال اگر این مجلس حضوری نباشه اما به یک نحوی با همدیگه در ارتباط باشن، همچنان که امروزه وسایل ها وجود داره، میدونید که از طریق اینترنت و تماس های تصویری و حتی تلفنی هم بشه این کارو کرد. حال ببینید اگر ما از هر گونه به هر حال حالا دروغ و خدعه و فریب و این چیزها در امان باشیم، همدیگر رو بشناسیم، حالا دو شاهد طرفین رو ازشون اطلاع دارن، میشناسنشون و همچنین حالا داماد اونها رو داره میشناسه و همچنین ها حالا با هم در یک حالا اتاق کانفرانس هستن و در اونجا به هر حال این شرط و شروط جاری میشه و گفتگو میشه و پدر ولی دختر به هر حال میگه من دخترم فلانی رو به عقد شما در آوردم و در همون لحظه با وجودی که از نگاه فیزیکی اینها در کنار همدیگه نیستن اما به هر حال در ارتباط با هم هستن و از همدیگه اطلاع دارن و حضور دارن، همه در همون کانفرانس روم. اینجاست که این عقد جاری میشه و خونده میشه. جمهور علما بر اینند که این عقد صحیح هست و درست هست، زیرا که
خالی از هر گونه تکذیب و به هر حال شبهه و فریب و دروغگویی و این چیزاست، پس این صحیح هست. حالا فرق نمیکنه که شما الان در کنار این آقا قرار داشته باشین یا به هر حال در اتاق دیگه باشین که ازتون اطلاع داشته باشه و قولها به هم دیگه به هر حال میرسه. اینجاست که مانع ایجاد نمیکنه که حالا انسان جسماً از همدیگه دور باشن اما در اتصال اینها با هم باشن. پس زمانی که عقد جاری بشه در همون کانفرانس روم، حالا اگر تصویری باشه که اولاتر و افضلتر، و به هر حال قاضی هم اون کسی که عاقد هست هم اطلاع داره از اونها و حضور داره، شاهدین هم حضور دارن، حالا این عقد جاری میشه، مانعی نداره و این صحیح هست. رأی جمهور علماست و همچنین مجلس فقهی معاصر هم این رو تایید کردن که درسته. بعضی از علما فرمودن که به هر حال از اونجایی که خالی از غش و به هر حال و مسائل دیگه نباشه، فریبکاری و اینا نباشه، چون احتمال داره، پس به هر حال نه گفتن. اما جمهور بر این هستن که این امر جایز هست و صحیح هست، خلاصی خصوصا زمانی که انسان مطمئن باشه از هر گونه خدعه و فریب و دروغکاری و این مسائل. پس انشالله که درست هست و مبارکشون باشه و امیدوارم که به هر حال روز به روز این وسایل ها باعث تیسیر امور مسلمانان و دیگران باشه انشالله تعالی. برادری فرمودن که اگر کسی عمل بینی کرده باشه، یا خواهری فرمودن که اگر کسی عمل بینی کرده باشه و نتونه سجده کنه، آیا درست است که نشسته نماز بخونه؟ البته در سوالشون به این صورت هست که درست است نشسته صورت نماز بخونه. ببینید ایشون عمل بینی کردن. عمل بینی کردن خب کاری تضادی با ایستادن نداره در ظاهر اون چیزی که به هر حال ما برداشت میکنه. من فکر میکنم ایشون منظورشون اینه که اگر عمل بینی کرده باشه نتونه سجده کنه، آیا میتونه که سجده نکنه، مثلا سجده نره، حالا اشاره کنه در حال نشسته مثلا در حدی که میتونه، آیا این امر جایز هست یا نه؟ به هر حال ببینید خود قیام ایستادن در نماز برای افرادی که توانمند هستند، موانعی ندارند، جسماً رکن در فرائض، در نماز فریضه رکن میبایستی، یعنی واجبش هست که حتما بیسته نماز بخونه. اعمالی که در حال نشستن در حال ایستادن بایستی انجام بده حتما میبایستی در این حالت در حالت قیام باشه. مثلا تکبیرات الاحرام حتما میبایستی طرف آمادگی داشته باشه، رو به قبله باشه، حالا ایستاده باشه که تکبیرات الاحرامشو بگه. اگر کسی که میتونه بیسته نشسته باشه بخواد تکبیرات الاحرام بگه بعد بیسته، درست نیست. یک فعل رو، یک رکن رو انجام در غیر از جای خودش انجام داده. و همچنین کسی که میبایستی سوره فاتحه بخونه در حالت قیام، اگر نخونه و نشسته باشه، خب طبعا اگر بدونه و عالم باشه، جهل براش مسلط نباشه، طبعا میگیم که درست نیست عبادتش. همه شرط اینها البته اینه که فرد دانا باشه، بدونه. کسی که جاهل است و نمیدونه که دیگه حکمش فرق میکنه. حالا نمیتونه که از الان حکم ابطال عبادات افرادها رو به هر حال صادر کرد، نه، به هر حال جهل خودش یک عذر به حساب میاد، عذر شرعی است. خلاص این که پس ما میبایستی در عبادت، در نماز، هر فعلی رو میبایستی در محل خودش انجام بدیم و به انجام برسونیم. کسی که حالا عمل بینی کرده باشه، خب مانعی نداره براش که بیسته سوره فاتحه رو بخونه. حالا نمیتونه زیاد بیسته، شاید حالا سرش گیج بره اینا، خب مانعی نداره که بعد از سوره فاتحه سوره کوچیک، سوره حالا اخلاص بخونه، معوذتین بخونه، یا بنشینه سوره رو بخونه، مانعی نداره. یا اینکه اگر حالتی براش پیش اومد در همون حالت میتونه بنشینه، صندلی گذاشته باشه من باب احتیاط مثلا، خب سرش گیش رفت میتونه بنشینه. اما ابتدای این فعل ها میبایستی حتما در زمانی باشه که توانایی اون رو داره. اما نسبت به حالا عمل کرده باشه نمیتونه سجده کنه، سجده کردن بر روی زمین یعنی پیشانی گذاشتن بر روی زمین یا بینی گذاشتن، این اوامری است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث میفرماید که من امر شدن که بر 7 عضو سجده کنم. پیشانی اشاره میکنه به پیشانی و دماغشون و 2 دست و 2 زانو و اطراف پا، یعنی شکم انگشتان پا.
و یا نوک انگشتان پا. به هر حال این اعضایی است که در سجده میبایستی استقرار داشته باشه روی زمین، محلی که انسان نماز میخونه، در نمازگاهش میبایست اینها استقرار پیدا کنه. اینطور نباشه که مثلا فکر کنید با فشار دادن حالا پاها زانوها رو از زمین بلند کنید مثلا. نه خیر، اینطور به حساب نمیاد و درست نیست. حتما میبایستی دو کف دست، دو زانو و دو پا و همچنین پیشانی و توابع اون میبایستی چیکار کرد؟ میبایستی حتما زمین رو گرفته باشه. یعنی محلی که انسان نماز میخونه، حالا همون سجاده‌ای که داره، هر چیزی که داره، بعد روی همون میتونه نماز بخونه. پس این عضوی است که حتما زمینه. حالا کسی موانعی براش پیش بیاد، مثل این سوال کننده ما که با عمل بینی یا زخم بودن پیشانی یا صورت و نتونه سجده کنه، خب طبیعی است که دیگه اجازه هست، عذر هست براش، میتونه چیکار کنه؟ به اندازه‌ای که میتونه خم بشه، تا اندازه‌ای که مزاحمت براش ایجاد نشه، دردش نگیره، مشکلی براش پیش نیاد، تا این اندازه میتونه چیکار کنه؟ اشاره کنه یا خودشو خم کنه به طرف زمین به قصد سجده. نمازش درست هست و صحیح هست و همچنین دیگر عضوها. این پس موانعی ایجاد نمیکنه. اما اینکه این تصور که انسان اگر نتونه سجده کنه، حالا چون دیگه نمیتونه سجده کنه، پیشانیش عمل کرده، چشمش عمل کرده یا چیزی، حالا از همون اول صندلی میاره، راحت در نماز میشینه و حتی تکبیرات الاحرامش و قیامش و کلا میخواد نشسته نماز بخونه. این کاملا اشتباه هست، کاملا غلط هست. این نماز برای اهل به هر حال کسی که دانا هستن برایشون پذیرفته نمیشه. پس میبایستی حتما ایشون ایستن، اعمال ایستادن رو انجام بدن، رکوع کنن، اعتدال کنن. وقتی میخوان برن سجده، خب میتونن برن روی زمین سجده، اما به جای که سرشو زمین بذاره نزدیک میشه و بعدم چیکار میکنه؟ نشستن بین سجدتین انجام میده و نمازش به این صورت ادامه میده. لازم نیست که حتما رو صندلی نماز بخونه. آخه به این صورت اگر موانعی براش ایجاد میشه، اگر حالا در اثر پیری باز نمیتونه بیسته، این بیماری باش روش فشار آورده، این هم امرش دیگه چیزی دیگری هست. اما اینکه ما بگیم حالا حتما کسی اگه یه سردرد داره دیگه نمیتونه سجده کنه، فکر کنید حالا باید حتما نشسته نماز بخونه. نه، چنین چیزی نیست و والله اعلم. سوال بعدی ما، برادر میفرمایند که در مول مشغول کار هستم، یعنی در سوپرمارکت های حالا شبانه روزی و اینها، میگه من مشغول کار هستم، بعضی از اوقات در مقابل مقداری که انسان خرید میکنه یک کوپن هایی میدن. حال اگر مشتری این فاتوره رو بر نداره، ما میتونیم برداریم و از کوپن اون به اسم خودمون استفاده کنیم، از جایزه اون استفاده کنیم. یعنی آیا این عمل درست هست یا خیر؟ ببینید، شما خودتون میفرمایید که در سوالتون فرمودید که شرکت موافقت کرده که کوپن صادر کنه در مقابل حالا خرید اجناس یا مبلغی از که انسان خرید میکنه. من فکر کنم خیلی از حالا سوپرمارکت ها حد قائل شدن، میگن که مثلا کسی که حالا 5 میلیون خرید کنه، 5 میلیون تومان مثلا خرید کنه، یک کوپن 100,000 بهش میدن یا چندی بهش میدن. حالا این حکمش چی است؟ ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو ادامه خواهیم داد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز، برمیگردیم به سوالی که برادرمون مطرح فرموده بودند و اون استفاده کردن از کوپن یا بگیم فاتوره خرید افرادی که اون رو بر نداشتن، رها کردن. حالا میتونه ایشون به اسم خودشون این کوپن رو بردارن، یعنی با ارائه دادن اون فاتوره، طبعا خودشون شاید نتونن، میتونن به کسی دیگه بدن که برداره یا نه. حکمش گفت که ببینید، عرض شد خدمتتون که خود شرکت شما این رو گفتی که در مقابل مقدار معینی از خرید و ارائه دادن اون فاتوره و حالا بیل، ایشون میتونن این کوپن رو به هر حال به عنوان ترغیب و تشویق برای خریدن چیکار کنه؟
یه بار دیگه استفاده کنه. و شرط صدور کوپن اینه که فرد خرید کرده باشه و شرط دومش که در این مبلغ باشه، یعنی از این مبلغ کمتر هم نباشه. شاید اگه کمتر باشه موافقت نکنه که کوپن بهش بدن. خب اگر بنا این باشه، برادری که ایشون سوال رو مطرح فرمودند، خب ایشون هیچ خریدی انجام ندادن، هیچ خریدی نکردن، بلکه از حساب دیگران میخوان به نفع خودشون به هر حال استفاده کنن و این کاملا غلط هست و اشتباه است و اون مقاصدی که بر این امر براش بنا شده اصلا برآورد نمیشه. قصد این به هر حال مؤسسه این است که حالا خریدار زیاد کنه، مشتری بیاره برای خودش. اگر قرار بوده شما 10 نفر در اونجا کار میکنید به عنوان حالا صندوقدار و بخواهید که فاتوره ها رو صادر نکنید و خودتون استفاده ببرید، خب این که دیگه اون اهدافی که ایشون دارن برآورد نمیشه. و از طرف دیگه میدونید که این کار خودش سبب خیلی از اعمال ناشایسته شاید خواهد شد و آن این که انسان مجبور به هر حال مخفی کاری کنه. مثلا شما فکر کنید خب بیل رو صادر نمیکنید به طرف بدین مگر اینکه خودش از بپرسه. حالا خیلی افرادای ما شاید 40-50% افرادایی باشن که اطلاعی ندارن از این موضوع، یا اینکه اصلا متوجه بیل نیستن که چه فوایدی داره که حتما داشته باشن. خب اینجاست که شما مخفی کاری میکنید دیگه، تا اینکه آقا بره و این خانم بره و شما این از اون فاتوره بخواید چیکار کنید، استفاده ببرید به نفع خودتون. ببینید در همون اولش یک حالتی از فریبکاری و دروغگویی و این چیزها درش هست و این طبعا وقتی که اصل بنای کار بر این باشه، خود دیگه که اولش در حال غیر شرعی باشه، طبیعی است که نتیجه اون فساد خواهد بود. پس اونجایی که این مقصد برآورده نمیشه، چنون چیزی صحیح نیست و این درست هم نیست که شما بخواید از حق دیگران به نفع خودتون استفاده کنید. یک مسئله هست، اون این که ببینید اگر شما فهموندین به مشتریتون که شما اینقدر به هر حال الان شما 1 میلیون 2 میلیون 5 میلیون معامله کردین، یک به هر حال تشویقی یک کوپن داره میگیرید که شاید مبلغ 100-200 هزار تومان باشه مثلا. ایشون یه وقت ندارم گفت من نمیخوام، برای خودت بردار. خب بهت اجازه داده که اون رو به شما بده. خب اعلام میکنه، شاید امضا هم بکنه. خب این دیگه مسئلهش فرق میکنه. ایشون مطلع شدن اما ایشون از حق خودشون گذاشتن به شما دادن. این شاید نمیشه گفت که حالا بگیم اینجا این حرام است. این درش حالا هیچ نوع فریبی و هیچ نوع خدعی و هیچ نوع کذبی و مخفی کاری درش وجود نداره، بلکه ایشون اون طرف میدونسته که چیزی گیرش میاد، حقی داره، اما این حق از این حق گذاشته و به شما داده و شما میتونید ازش استفاده کنید. امیدوارم که درش مشکلی نباشه. برمیگردیم به سوال بعدی ما، این که برادر یا خواهر میفرمایند که مادرم زکات مال میخواد، مادر بزرگم ببخشید، میگه که زکات مال میخواد بده و اینچون میتونن این زکات مالش به زن پسرش بده. آیا این زکاتش قبول هست یا خیر؟ آخه نمیدونم چرا میخواد به زن پسرش بده. آخه ببینید زکات طبعا مصارف خاص خودش داره که به چه کسانی زکات درست است داده بشه و به چه کسانی طبعا غیر از اونها درست نیست که داده بشه. من جمله رأس در ابتدای امر طبعا فقیر و مسکین و اینها هستن و کسانی که حالا در این امر دارن کار میکنن یا برده هستن یا اینکه به هر حال مسافر هستن، توشیشون تمام شده و به هر حال اصناف 8 گانه‌ای که در قرآن ذکر شدن و شریعت معین کرده که اینها چه کسانی هستند. حالا ایشون میخوان به زن پسرش زکات بده، آیا این درست هست یا نه؟ این طبعا اولا باید بگیم که اگر پسرتون فقیر باشه، شما به قصد این که ایشون فقیر هستن، خانواده فقیری هستن و مستحق زکات هستن به نظرتون، حالا ایشون میخوان بهش بده، این برمیگرده که اگر این مادر و این مادر بزرگ که میخوان زکات مالشون بدن، اینها تاجر هستن، دارای حالا درآمد بسیار خوب و کلانی هستند و خب طبیعی است که اینها فرزندانشون رو
نبایستی از زکات بهشون بدن، بلکه از مال درست صحیح خودشون میبایستی به اینها پرداخت کنن. اگر اینها در حدی هستند که نیاز به کمک داشته باشن، واجبشون هست، واجبشون میشه. اگر اینها دارند و به هر حال از میلیاردرها هستند، حتما میبایستی نه به عنوان زکات، بلکه میبایستی یک حق واجبی که اینها حالا جزء فرع اونها به حساب میان میبایستی بهشون بدن. اما اگر این مادر بزرگ در حد خودش داره، حالا یه سوپرمارکتی داره براش یالا کار میکنه، در حد خودش بتونه ماهانه مقدار بهش بده، اما خب یک رأس المال هست حساب میشه، زکاتی هم میبایستی پرداخت کنه آخر سال. حالا نداره چیزی از خودش اضافی بده بجز این زکات که میبایستی پرداخت کنه. اینجاست که میگیم حالا اگر اونها این فقیر باشه خب میشه بهش داد، اما نه به اون زن. ببینید این زن مصروفاتش نفقهش با شوهرشه. خب شما نمیتونید برای نفقه و اینها به اون زن بدین، مگر اینکه حالا مشکل باشه، اون مرد در زندان هست، اون مرد اصلا روی آورده به دود و این مسائل اصلا نمیشه اعتماد بهش کرد که پول بهش سپرد و دیگر عوامل و دیگر مشکلاتی که شاید باشه که بگیم که امن نباشه که ما بخوایم پول رو به اون شخص به هر حال بدیم و تسلیم کنیم. در این صورت میگی که خب مانعی نداره که شما به خانم ایشون بدید، یا اینکه اون فرد فوت کرده باشه. اگر اون فرد فوت کرده باشه و بچه‌های در این داره سرپرستی میکنه این مادر، خب مانعی نداره که اگر این مادر از اون زکاتی که داره و چون پول کلانی هم نداره در حد خودش هست و بس، خب میتونیم بگیم که حالا علما اجازه دادن که بهش چیکار بشه، بهش تعلق بگیره، زکات رو بهش بدن. و یا اینکه اگر این زن پسر خودش یک تجارتی داشته قبلا، الان شوهرش هم در حیات هست، در نفقه هیچ مشکلی ندارن، این خانم به هر حال یک تاجر شکست خورده هست که حالا مدیون خیلی افرادها واقع شده و از اونجایی که کاری هم نداره به هر حال این دین در ذمتش ثابت هست. افرادی میخواد، حالا این مادر بزرگ باشه یا کسی دیگه باشه، میخواد از زکاتش بده به این خانم. این خانمی که نفقهش با شوهرش هست، شوهرش هم داره کار میکنه، در حد خودشون دارن، مستحق زکات هم شاید نباشه این آقا و یا فرزندانش. حالا این رو میخوایم ما زکات بهش بدیم این خانم، میگیم درسته و صحیح هست. برای چی؟ برای این که بخواد بدهیش رو چیکار کنه؟ پرداخت کنه، ذمتش رو آزاد کنه. عهده‌ای که داره در قبال دیون دیگران، میخوایم این رو کمکش کنیم و این آزاد بشه از این دین و از این عهده. خب اینجا میگیم صحیح هست و درست است، زیرا که ایشون چون شوهر واجبش نیست که حالا دیون اون خانمی که براش در تجارت آزاد خودش براش مترتب شده حالا بخواد اینو بپردازه. نه، این خانمش هست، در حد نفقه و معتاد میبایستی براش صرف کنه، نه اینکه حالا بدهی قبلی و سابقش هم بخواد این متحمل بشه. مگر اینکه زمان عقد، زمانی که خواستگار ازش کرده، گفته من بدهکار هستم، شرطم اینه که شما بدهکاری منو به دوش بکشین، اونم قبول کرده اون زمان. خب آره دیگه، المسلمون علی شروطهم، اگه چنون چیزی باشه مانعی نداره. زیاد طولانی نکنیم، برمیگردیم به سوال بعدیمون، اون که برادری میفرمایند که چگونه میگیم که هر کسی حجر الاسود رو ببوسه، خب مثلا ثواب براش نوشته میشه و یا گناهش کم میشه، اما اگر به بارگاه بره و به بارگاه بزرگی و سر قبر اون بزرگ بره و دست بکشه به در و دیوار اون، میگیم که این شرکه. این چطوری میشه از همدیگه جدا کرد؟ بله خب مشخصی دیگه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به این سوال جواب دادن. قبل از این سوال پیش بیاد، به هر حال اون زمان مردم قریب العهد به شرک بودن دیگه، مردم خب بت پرست، قبل از اسلام بت پرست بودن، اسلام اومد خیلی اونها دیگه برگشتن توبه کردن، براش مشخص شد و طبعا گروه مردم افواج چیکار می‌کردن؟ مسلمان میشدن دیگه. بعد که رسول الله صلی الله علیه و سلم رحلت فرموده بودن و خلفای راشدین بودن و دیگر بزرگان صحابه، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وقتی که مسلمانان رو در این حالت دید و هنگام طواف و فکر کرد که شاید به هر حال همین سوال براشون پیش بیاد که حالا اینم یک نوع شبیه بت پرستی است که انسان
دور کعبه داره میگرده یا اینکه حجر الاسود رو میبوسه یا لمس میکنه، اینا اون زمان حضرت عمر رضی الله تعالی عنه با اون ذکاوتی که داشتن این جواب رو دادن و این سوال رو قبل از وقوعش جوابش رو معین کردن و فرمودن اشاره کردن به حجر الاسود، فرمودن که من میدونم که شما سنگی بیش نیستین که نه فایده میرسونین و نه ضرر. اگر نه این که دیده بودم رسول الله صلی الله علیه و سلم شما رو میبوسید، من شما را اصلا نمیبوسیدم، ببخشید. این میخواد اینو برسونه که اون فعلی که ما داریم انجام میدیم از قبیل حالا بوسیدن سنگ حجر الاسود و لمس کردن اون یا اشاره کردن به اون یا لمس رکن یمانی کعبه، همه اینها به یک نوع تبعیت است از دین و شریعت و دستورات اسلام. یعنی ما این کار رو بر اساس نه ذات سنگ میکنیم، نه ذات اون خاکی که اونجا هست میکنیم، بلکه به نام دستور شریعت داریم میکنیم. یعنی این که ما بندگیمون رو داریم ثابت میکنیم، چون خداوند عزوجل به ما به هر حال دستور داده، شریعت به ما دستور داده که این کار رو انجام بدیم. بدون اینکه ما حکمت و علل این رو بدونیم، ما فرمان رو لبیک گفته و این عمل انجام بدیم. پس این فعل در اصل یک عبادت به حساب میاد، زیرا که امتثال امر خداوندی است، امتثال شریعت هست. اما وقتی که شما میرید بارگاه میخواد لمس کنید، دست بزنید، به هر حال ببوسید، حالا این کی گفته؟ آیا این امر شریعت است که ما داریم به جا میاریم، یا این که اون تصوراتی است که شما دارید از صاحب این قبر؟ هر کس میخواد باشه، حالا هر بزرگی ما باشه، ما به کسی نمیخوایم توهین کنیم، هر کسی میخواد باشه، حالا هر بزرگی میخواد باشه، اهلا و سهلا، مانعی نداره. ما اینکه ما براش دعا کنیم مخالف نیستیم، شما میخواید دعا کنید براش، خداوند اون رو به هر حال اگر اهل جنت هستن درجهش بالاتر ببر، اون رو از برکت دعایی که ما میکنیم به ما هم ثواب بنویس، مثلا برامون بنویس، این خیلی عالیه. اما اینکه تو فکر کنید ایشون، شما دارید عبادت بجا میرید، وقتی اون رو لمس میکنید، وقتی این رو میبوسید، و اینکه به هر حال حالا گریه و زاری و به هر حال از خود نشون میدین، در اونجا فکر میکنید که عبادت میکنید، عبادت میبایستی بر حسب دستورات شریعت باشه. خب دستوری وجود نداره، هیچ قانون شرعی وجود نداره برای اینکه شما این کار رو انجام بدید در همین محل، در همین جا. ببینید همون لمس کردن حجر الاسود در همون جاست دیگه، کعبه درست که شما به هر حال دست میزنید. حالا اگر همون سنگ در جای دیگه باشه، خب شما این کار رو نمیکنیدش. و اینجاست که این عبادت با این عبادت فرق میکنه. اینجا عبادت به حساب میاد، اما اونجا خرافات هست، اینجا عبادت هست، اونجا بدعت هست. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به استودیومون، درباره موزیک صحبت میکردیم. پس انشالله که برادرمون یا خواهرمون که سوال رو مطرح فرموده بودند جوابشون رو گرفتند، و آن این که این حسن با اون حسن بس فرق هاست. این که ما حجر الاسود رو رمز میکنیم، این به مثابت این نیست که حالا کسی به حالا بارگاهی بر قدمگاهی یا جایی به هر حال میره و اونجا دست میکشه و این مثل اونه. نه خیر، اینجا امر شریعت هست، اینجا امتثال امر الله است، اینجا عبودیت رو دارید اثبات میکنید و طبق دستور عمل میکنید. اما اونجا نه، اونجا مندرآوردی است، اونجا قانونی است که شما خودتون گذاشتین برای خودتون. خب شما باید برای خودتون اجر و عقابی در نظر بگیرید، نه اینکه از خدا توقع داشته باشین براتون اجر بنویسه، بلکه از اونجایی که شما اون چیزی که مخصوص الله است برای غیر از الله به کار بردین، حالا طبعا حق هست که شما که کسی که فرد چیکار بشه، مؤاخذه بشه. حق هست که فرد براش به هر حال بازجویی انجام براش ازش گرفته بشه که چرا این کارو کرده، در صورتی که کسی نگفته. اون کسی که به هر حال فوت کرده، هر کسی میخواد باشه، یک انسان است مانند شما، حق بیشتر از این نداره. اون
به عبودیت خداوندی به هر حال به تعبد افتخار میکرده. پس شما نبایستی عبادت رو و عبودیت رو در اونجا به کار ببرید و این کار صحیح نبوده و صحیح نیست. اینجاست که عبودیت مخصوص الله هست، نه اینکه شما کسی رو بپرستید، نه اینکه چیزی رو بپرستید. پس ما اگر حجر الاسود رو لمس میکنیم، نه اینکه ما از اون چیزی میخواهیم، بلکه از خداوند عزوجل خواهانیم، بلکه این رو چنانچه خداوند خودشون فرمودند وسیله قرار دادیم. اما اشتباه نشه، وقتی که وسیله خداوند فرموده که این مقدس هست، از طریق این به من نزدیک بشین، نه اینکه ما فردی را یا چیزی رو تقدیس به حساب آوردیمش و بخوایم از طریق اون تقرب بجوییم. غلطه. اون چیزی که شما بخواید اون رو مقدسش کنید و یا چیزی که به ما گفتن این مقدس هست، یعنی شریعت به ما گفته مقدسه. امیدوارم که گرفته باشین. وقتی که خداوند گفت این مقدس هست، شریعت فرمودن که در این زمان دعا به استجابت نزدیکتر است یا در این مکان دعا و عبادات به استجابت نزدیکتره، این بر اساس اون چیز شریعت بیان کرده ما اعتقاد داریم، نه اینکه شما خودتون یه چیزی رو ببافین به علی کل حال در ذهنتون و بفرمایید که بگید که حالا در اینجا عبادت مقبول واقع خواهد شد، در این زمان مقبول خواهد شد، زیرا که همچون حادثی از نظر شما رخ داده در این تاریخ، پس حتما این باید این کار بشه کرد. نه، چنین چیزی نیست و این صحیح، این خودش یک نوع تجاوز است از حدود خدا، یک نوع تعدی است. ولا تعتدوا اینجا اعمال نشده، شما اعمال نکردین، بلکه شما اعتدوا رو انجام دادین، تجاوز کردین، یعنی چیز رو مقدس شمردین که شریعت اون رو مقدس نگردوندین، چیز رو معبود ساختین که خداوند بهتون اجازه نداده. اینجاست که این صحیح نیست و کاملا محکوم هست. به هر حال سال بعدی این رو مطرح خواهیم کرد و اینکه معمولا خواهران این سوالات رو بیشتر مطرح میکنن حالا در برنامه‌های ما، که آیا بستن دعا به بازوی مریض حرام هست یا نه. این بحثش ببینید برای شفای مریض اون چیزی که خیلی مهم هست اینه که شما دعا کنید براش، زیارتش برید، عیادتش برید و براش دعا کنید. دعا حتما مستجاب خواهد شد به لطف زیرا وعده الهی است. ادعونی فرموده و ازتون خواسته که دعا کنید و فرمود وعده هم داده که استجب لکم فرموده. اینجاست که حضرت عمر رضی الله عنه میفرماید که من در قبولی دعا شک ندارم، اما در دعای خالص به بالا رفتن در این انسان شک میکنه و رضی الله تعالی عنه. اینجاست که اون چیزی که مطلوبه و ما مطمئن هستیم که درش فایده خواهد بود همون دعاست. دعا کردن حالا برای اون بیمار باشه، برای هر کسی میخواد باشه. اما اینکه چیزی نوشته باشه به بازوی اون بسته بشه طبعا درش خلاف هست و علما خلاف دارن اگر این دعا مطمئنا از آیات قرآنی باشه و یا از احادیث صحیح و ادعیه معصوره باشه. اما اگر غیر از این باشه خلافی درش نیست که جایز نیست. یعنی ببینید اگر شما به نزد مولا نما برین که بگه من شیخ نما هستم، مولا نما هستم و بخواد ادعیه رو بنویسی که دعا هم نیست بلکه اعمال سحر و جادو و اون تفکرات هست که در ذهن خودش جا داده علی کل حال و هیچ ربطی به قرآن و سنت و این چیزا نداشته باشه، این طبعا حرام هست و جایز نیست و یک ارتباط شاید با جن و اینا باشه و صحیح هم نیست و حرام خواهد بود. اما اگر کسی که شناخت باشه، یک اهل علم هستن، اهل دین هستن، دانا هستن، مشخص هستن که چه کسانی هستن و اون نوشته‌هاش مشخصه، آیاتی از قرآنی است، دعایی است که در قرآن نازل شده و یا در احادیث صحیح اومده، دعای معصور باشه، این نوشته شده در این خلافه. بعضی از علما گفتن خب معنی نداره زیرا که دعای قرآنی است و حالا ثابت هم شده که حالا در نوشیدنی ها، در آب نوشیدن و اینها خونده شده که و توصیه اومده. اما جمعی از علما این رو جایز نمیدونن بنا به آثاری که مستقبلا خواهد داشت و این که نکنه یک گامی باشه برای آیندگان در این که به انحراف کشیده بشن. این که تصور کنند هر دعایی رو به بازو بستن یعنی یک عمل شرعی، در صورتی که چنین چیزی نیست.
نکنه اون زمان اختلاط پیش بیاد بین حالا شعبزه و همچنین ادعیه معصور اینجاست که برای حفظ نسل آینده انسان این کار را کنه، از این امر دوری بجویه تا اینکه اونها وارد فهم خطا نشند. اینجا گفتن که لازم نیست و بلکه شاید هم حالا انجام ندادنش اولاتر باشه. حتی بعضی هم گفتن که شاید فعلش حرام باشه، زیرا که در مستقبل شاید به نسل به انحراف کشیده بشه و جایز نیست که این کار صورت بپذیره. اینجاست که خب شاید انسان زمانی که این در بازو بسته باشه در مکانهای میبینید که در حالا بیت الخلا و مستراح ها میره و این طبعا جایز نیست که انسان حمل کنه این خودش با خودش. از طرف دیگه همچنان که اشاره شد قلب معلق میشه به این، به جای این که حالا متوکل باشه بر خداوند عزوجل، برعکس تمام توکلش تمرکز داره روی همون چیزی که فکر میکنه اگر یه روز ازش دور بشه فکر میکنه الان دیگه عالم بر سرش خراب خواهد شد و قیامت برپا خواهد شد، زیرا که اون دعاش رو گم کرده یا فراموش کرده و همراه نداره خودش رفته سفر، مثل که دیگه داره مریض خواهد شد. بدون شک این شخص همون مشاکل براش پیش خواهد اومد که داره تصورشو میکنه. خب اینجاست که ببینید قلب معلق شده به اون شی، بلکه حفظ و تقدیرات الهی رو کلا چیکار کرده؟ به دست فراموشی گذاشته و این واقعا این ثابت شده. پس اینجاست که بگیم این عمل انجام ندادنش چیه؟ اولاتر هست و بهتر هست از این که انسان بخواد چیز رو به دست و گردنش و چیزای ببنده و آویزان کنه و این کار شاید درستی نباشه. سوال بعدی ما این که میفرماید یک خواهر میفرمایند که پسر دایی هم از من خواستگاری کرده و ایشون اهل به هر حال پسر خوب و با اخلاق و به هر حال پسندیده ای هستن، اما پدرم موافقت نمیکنه. خب چرا؟ فرمودن که چون خواهر بزرگتری دارن که هنوز ازدواج نکرده. آیا در اسلام همچون چیزی هست؟ نه، در اسلام چون چیزی نیست. شاید حالا چون پسر داییت هست، اگر پسر عمود بود حتما ایشون قبول میکردن، چون پسر برادرش بود دیگه، نمیگفت که پسر برادر من فلان هست و اینطور هست و اونطور هست. حتما متاسفانه این مشکل ما وجود داریم که افرادها به اشتباه فکر میکنن که کار درستی دارن انجام میدن، یعنی حق بزرگ رو به نظر خودش نمیخواد ضایع کنه، در صورتی که این ضایع کردن حق اون نیست، بلکه تقدیر هست که حالا این که کوچکتر هست به هر حال خواستگارش پیدا شده و اومده و به هر حال جفتش مشخص شده، تقدیرش شده. الان حالا به هر علتی معیارهای شخص وجود برای خودش داشته که در فرزند شما پیدا کرده، در این خواهر کوچکتر پیدا کرده، قدش، رنگش، سوادش، فرهنگش، دیدگاهش و مسائل دیگه، همه چیزایی بوده که حالا اون رو تشویق کرده به ازدواج با این. حالا شما کسی حق نداره که ولی باشه یا غیر ولی باشه که به مجرد این که چون خواهرش نشسته بزرگتر از اونه حالا این رو هم نباید ازدواج کنه. خب این که مشکل شما هست باقی است. حالا شما دو مشکل دارید، یه مشکلی که خواهر بزرگ هنوز کسی براش پیدا نشده، اینم هست دیگه، دومیش هست دیگه. حالا شما این رو لااقل از خودتون دور کنید، این مشکل رو ان شاءالله که مشکل نیست البته، حالا اولاتره که شما این دوتاش رو بذارید به همون حالت که چه زمانی برای اون برسه. اسلام نه اینکه به این کار امر نکرده، بلکه فرموده که هرگاه کسی از شما خواستگاری کرد، یعنی کسی براتون اومد برای خواستگاری دخترتون که در دین و اخلاق ازش راضی هستین، فنکحوه، پس به نکاحش در بیارید. اگر این کار نکنید باعث فساد در زمین خواهد شد. صلوات الله و سلام علیه خیلی قشنگ در مسائل مشکلات اجتماعی که به بار میاد داره اشاره میکنه که همین مخالفت شما باعث بسی مشکلات خواهد بود در خانه و در خانواده و در افراد و در خود طرف که چقدر ذهنش مشغول خواهد شد و به هر حال مشکلاتی شاید به بار بیاره براش. اینجاست که اسلام نه تنها این که این کار رو مد نظر قرار نداده که حتما بزرگتر باشه یا کوچکتر حق نداره وقتی بزرگتر باشه اینا، بلکه گفته که فزوجو فنکحو، اگر کسی خواستگار اومد حالا هر کدوم خواستن بهشون بدین دیگه.
نبایست ما بگیم که این خطایی است که متاسفانه در خیلی از جامعه ها در جوامع وجود داره و اشتباهی است که خیلی از افرادها اون رو مد نظر قرار میدن، به نظر خودشون دارن کار درستی میکنن، اما در صورتی که کار صحیحی نیست. هیچ قاعده وجود نداره در شریعت که ما بخوایم ازش تبعیت کنیم بگیم که حالا که دو نفر وقتی که بالغ باشن و حالا زمان ازدواجشون رسیده باشه بگیم که شما حق ازدواج ندارید تا اینکه آقای فلان ازدواج کنه، شما تا برادر بزرگتون نشسته شما حق ازدواج ندارید، شما دختر وقتی خواستگار اومد برای تا زمانی که خواهر بزرگترت هست تو نباید بله بگید برای ازدواج. نه خیر، چنین چیزی نیست و شما حق دارین قبل از خواهرتون ازدواج کنید و رضایت بدین. و خیلی از علما بر این هستن که اگر این پدر موانع به کار ببره که حق نداره موانع به کار بگیره و میبایستی طبعا رضایت بده، اگر در دین و خلق عالی هست اون فرد اون خاطب هست دیگه، اگر موافقت نکنه این قانون بهش رأی میده که این حق ازش سلب بشه و به ولی بعد واگذار بشه، یعنی به پدرش که پدر بزرگ دختر باشه. اگر پدر ممانعت به خرج بده و هیچ دلیل قانع کننده هم نداشته باشه، مجرد این که چون خواهرش نشسته اینم نمیتونه ازدواج کنه، اگر بخواد اصرار کنه دادگاه میتونه حق ولایت رو اینجا به جد واگذار کنه و ایشون دربارش تصمیم بگیره. اگر اونم نبود به حالا بعدیش که عموی دختر باشه و حتی به خود قاضی میتونه این کار رو انجام بده که حق به هر حال ولایت اون پدر رو از این دختر سلب کنه، زیرا که بنا حق داره چیکار میکنه، یک حقی رو ازش منع میکنه و رضایت نمیده بهش. ایشون حق ندارن این کار کنن و این پدر حق نداره و میبایستی تقوا حاصل کنه، تقوا پیشه کنه و از خدا بترسه. و اگر اون خواستگار اهل اخلاق و دین هستن، حالا پسر دایی دختر باشه، پسر خاله دختر باشه، پسر عموی دختر باشه، هر کسی میخواد باشه، غریبه هم که باشه، همسایه هم که باشه، ایشون میبایستی رضایت بدن و این رو باعث عداوت بین دو خواهر نشه که وجود شما باعث بشه که خیر از من بگذره. نه، پس این روش درست نیست و این کاملا نادرست هست و ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده. همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.